کی فراموش شود کابل ویرانه که ما، جاده و شهر نو آن پل لرزانه که ما، با رفیقان شب مهتاب زیادم نرفت، تا و بالا شدن تپه پبغمانه که ما، دلم از بیوتنی پشت خودم می سوزد، که چه بازی چه شده خاک غریبانه که ما، حرص دنیا چقدر خاطره ها داد به باد، جشن آزادی و شبهای چراغانه که ما، خوش هوا بود به آن شعر حماس سرا، تخت رستم به سر کوه سمنگانه که ما به این مردم دنیای گرسنه چه کنیم، دست هر دزد فتاده به گریبانه که ما، با یکی کاسه شوربا و دو سنان فطیر، هرچه می شد به خدا عزت مهمانه که ما، یاد لاندی پلو و قصه و افسانه بخیر، پته صندلی و کیف زمستانه که ما، نمک خان وطن دیده شان کور کند، چه بگویم که شکستند نمکدانک ما، فارغ از کینه و از عقده و از درد ولمم، چقدر لطف و صفا بود به دوران که ما، هر دم از کوی خرابات صدا بود بلند، از هنوز نغمه سرایان غزل خانه که ما، دشمنان خاک مرا زیر و زبر کرد، ولی یک دل دوست نیامد به پرسان که ما، میله های گل نارنج زیادم نرو، ساز و آواز به هر گوشه لقمان که ما، موتر و بایسکل و اسب و کراچی همه سو، چه جمع و جوش به بازار شیبادانه که ما، خارش از لاله و گل بود ذخیرات بهار، کوه کو دره کوکو دشت و بیابانه که ما، میله ها بود به هر باغ و به هر عید و برات، مرغ و
دل ما